خب iOS 18.1 اومد با اپل اینتلیجنس و یه سری قابلیت ها به آیفون های 15 پرو و مک های ام و آیپد هایی که چیپ ام دارن اضافه کرده. این قابلیت ها یه سریش ابزارهای نوشتاریه که هم کمک میکنه غلط های املایی، غلط های گرامری مون رو حتی بگیره، نه فقط املایی، این جمله بندی مون هم اشتباه باشه کمک میکنه و به اون پیشنهاد میده کلمه دیگه. مثلا یه ویدیوی خنده دار بود که طرف میخواست بگه میخوام از تاکسی پیاده شم، بعد نمیدونست چی بگه، اون گفت منو شاددان کن، نمیدونم منو همین بغل پرت کن، یه چیزای اینجوری میگفت. خلاصه نمیتونست برای تاکسی به انگلیسی بگه که منو پیاده کن. و این دقیقا توی همچین موقعیت هایی میاد میفهمه چی میخوایم بگیم و کلمه مناسب رو به اون پیشنهاد میده که بذاریم جاش. به جز این یه قابلیت دیگه داره که مثلا یه چیزی رو نوشتیم ولی شاید تو کلمات تکراریه یا بد گفتیم و اینا، میتونه ترتمیز کنه چیزایی که نوشتیم و جمله هامون رو کلن قلفتی مرتب کنه. یه چیز دیگه هم که هستش رو همه متنا هستش اینه که یه متن رو میتونیم سلکت کنیم و بهش بگیم که جنبندی اینو به اون بده، خلاصش رو به اون بده، یا توی یه پاراگراف برامون اینو توضیح بده، یا حتی بهش بگیم جاهای مهمش رو به هم بگو و این دقیقا متن رو میخونه و بهش اشراف داره. یادمون باشه این رو زبون فارسی که هیچی، فرانسوی، آلمانی روی زبونی فعلا فعال نیستش، فقط زبون انگلیسی آمریکایی رو ساپورت میکنه اپل اینتلیجنس. خب همین الان اپل اینتلیجنس هم نوتیفیکیشنش اومد که آماده شده. بریم ببینیم چطوری. ستاپ رو میزنیم، کانتینیو، اینجاست اوکی و میبینین حالت درخشش داره. این درخشش هم رو دیسپلی آیفون ها هستش و آیپد و کارپلی. رو مک هم یه درخشش اینجا داره که رنگش مثل سیری عوض میشه ولی نداشته اصلا. خب میکروفون، صدای جدید. Do you know where is تهران؟ قشنگ خیلی گرم. Do you know where is تهران؟ با تهران مشکل داره. یه ذره گیج و گول هستش هنوز، ولی یه چیز خیلی مهمی که داره اینه که وقتی داریم باش کار میکنیم میکروفونمون رو ظاهرا اشغال نمیکنه، رو مک اشغال نمیکنه. یعنی الان من دارم صدام ضبط میشه، همین صدایی که ضبط میشه مستقیم با میکروفون، سیری هم از همین استفاده میکنه، اسکرین رکورد هم بود اون هم داشت استفاده میکرد و سیری داره گوش میده، دسترسی میکروفون از جاهای دیگه نمیگیره. ظاهرا رو آیفون و آیپد هم همین حالت هستش، یعنی داریم با تلفن صحبت میکنیم، از اون ورم با سیری کاری داریم، میتونیم باهاش صحبت کنیم و احتمالا اون ور قطع نمیشه و این قرار کلن توی اپ و اینا هم باشه، این نمیتونه هی ورودی ها رو قطع کنه، اختصاص بده به خودش. البته این چیزیه که من برداشت کردم و شایدم این شکلی نباشه. یه چیز دیگه هم که اضافه شده اینجوریه که وقتی صداش میکنیم میاد رو صفحه، دوبار رو صفحه بزنیم میره رو حالت تایپ تو سیری، یعنی میتونیم تایپ کنیم کاری که باش داریم و اگه سختمونه بگیم میتونیم تایپ کنیم. یه چیز دیگه ای که الان تست کردیم و خیلی گیج کار میکرد اینه که وقتی باش صحبت میکنیم موضوع رو یادش میمونه. یعنی مثلا قرار اینجوری باشه فعلا که یه حدودی یه خط در میون اینجوری کار میکنه، ولی قرار اینجوری باشه که وقتی بهش میگی مثلا تو تهران هوا چطوره میگه انقدر درجه، وقتی که میگی رطوبت چطور میفهمه که داری راجع به رطوبت آب و هوای تهران صحبت میکنی. قبلا خب سیری اینجوری نبود دیگه، یعنی باید میگفتیم رطوبت تو تهران چنده، یعنی باید دوباره از اول موضوع رو براش باز کنیم، یعنی رطوبت رو میخوایم، رطوبت تهران رو میخوایم، دوتا رو باید براش تعریف میکردیم. اما الان چون موضوع راجع به تهرانه فقط بهش میگیم رطوبتش چطور و این میدونه داریم راجع به چی، دیالوگ قبلی راجع به چی بوده. یه چیز دیگه ای که اضافه شده به سیری و تو اپل اینتلیجنس اینه که وقتی داریم حرف میزنیم یا وسطش این حالتیشیم که کلممون رو کش بدیم،
داریم فکر میکنیم من و من میکنیم و اینا رو میفهمه و قطعش نمیکنه، متوجه این هستش که ما داریم من و من میکنیم تا حرفمون رو کامل کنیم و اینو کامل میگیره. به جز این اپل اینتلیجنس یه دستیار خیلی خفن شده برای استفاده از خود گوشیمون و کاملا دستگاهمون رو بلده همه چیشو و مثلا یه فلش لایتی هستش که وقتی گوشی زنگ میخوره این خاموش روشن میشه، اسمشو نمیدونیم چیه تو منوها که بخوایم دنبالش بگردیم تو ستینگ سرچ کنیم، همینو براش توضیح میدیم و میگیم یه فلش لایتی هستش که فلان و این دقیقا برامون پیدا میکنه و میفهمه که چیو داریم میگیم. یعنی قبلا اینجوری بود که مثلا باید یکی میپرسید یا سرچ میکردی اسم اون کلمه که داشت و تو منو پیدا میکردی همونو میآوردی تو ستینگ سرچ میکردی پیداش میکردی، اما الان برای سیری توضیح میدی چی میخوای و کامل گوشیمونو بلده و میتونه راهنماییمون کنه تنظیماتی که میخوایم ما عوض کنیم. اما تو قسمت ایمیلا یه چیزی اضافه شده. ببین الان که یه ایمیل میاد اینجوریه که تو چیزی نوشته باشه یکی دو خط اولش رو بهمون نشون میده تو نوتیفیکیشنش یا همینجور نگاش میکنیم. الان یه جنبندی یه خلاصه ای ازش بهمون نشون میده، یعنی میگه کیوان ایمیل داده و مثلا درخواست فلان چیز داره، سامرایز میکنه در واقع، به جای اینکه دو خط اول که همش سلام و تعارفه رو ببینه نشونمون بده در واقع یه خلاصه ازش رو نشونمون میده. یه چیز دیگه ای که تو میل هستش اینه که ایمیل های مهممون رو تشخیص میده و میاره اون بالا. اما این با قبل چه فرقی داره؟ ازش قراره یه سری سوء استفاده کنن و ایمیل ها یه تگ مهم بزنن روشون که بیاد اون بالا. نه، داستان اینه که این اپل اینتلیجنس ایمیل رو میخونه و ایمیل رو میخونه تشخیص میده کدوم مهمتره و اونا رو میاره بالا، اونایی که خیلی مهمه رو میاره بالا که حتما ببینیم. حالا این که داره همه چی رو میخونه خطرناک نیست، دقیقاً داستان همینه که اپل باید همه این کارا رو روی دستگاه انجام بده و مثل چت جی پی تی و سرویس های دیگه نمیتونی کل ایمیلامون رو بخونه بفرسته روی سروری و اونجا تازه تحلیل شد برگرده بیاد دوباره رو گوشیمون رو جواب بگیریم ازش. این هم اینترنت میخواد، هم یه ذره کند میشه، همین که یه باریه، یه هزینه روی دوش اونا دیگه. با اینکه اومده الان دستگاه ها رو جدیدتر کرده و رو خود دستگاه اون داره چیز میکنه، از اون برای یه روز این اون سرورش هک شه فاتحمون خونده میشه دی، کل زار و زندگیمون اونجاست. واسه همین برای اینکه امنیتمون هم بالاتر باشه همه این اتفاقا آفلاین داره رو خود دستگاهمون میفته و این خیلی مهمه که این دیگه دسترسی به همه چی داره. این دیگه ایمیلامون رو میخونه و حتی میتونه بفهمه کدوم مهمه کدوم مهم نیست. پس امنیتش خیلی خیلی واجبه و اصلا شوخی بردار نیست که حالا این قابلیت رو بدیم رو آیفون 11 حالا با اینترنت فلان کنه دیگه، یا امنیتت میره رو هوا. این به نظرم بدم نیست، حالا با اینکه نداریم محدودیت واسمون ولی بدم نیست که اینجوری داره آفلاین میکنه و دستگاه رو قوی کرده که رو دستگاه ها این کار رو انجام بشه. یه چیزیه که به ایمیل اضافه شده این که خیلی هوشمند جواب میده و یه سری پیشنهاد به اون میده که ادامه ایمیل رو جواب بدیم و دقیقا نگاه میکنه ببینه مثلا من یه ایمیل زدم طرف یه جواب داده، الان من میخوام جواب اونو بدم. این میاد کل اینا رو میخونه و میفهمه که کیوان اینو گفت، طرف اینو جواب داد و الان کیوان میخواد جواب اونو بده، احتمالاً چه جوابایی میخواد بده، چون خونده و میدونه مفهومو راهنماییمون میکنه، یعنی بهمون پیشنهاد میده که بتونیم سریعتر جواب بدیم دیگه، نشیم از اول فکر کنیم حالا چی بگم و اینا. به جز این رو نوتیفیکیشن های ایمیلام دقیقا اون خلاصه رو داره نشون میده. یعنی چی؟ یعنی لازم نیست بریم تو اپ میل، نوتیفیکیشن ایمیل که میاد ما یه خلاصه‌ای داریم ازش میبینیم. اما تو قسمت مسیجا اونم همین حالت ایمیل رو داره، یه پیغام برامون میاد
و این پیغامو میخونه، تشخیص میده و میگه خب الان احتمالاً تو یه جواب میدی فلان یا بهمان. مثلا اینجا سایت مکرومرز یه عکس گذاشته که میگه فردا بریم فیلم ببینیم و اپل اینتلیجنس تشخیص داده که احتمالاً یا میگی بریم یا میگی شلوغم نمیتونم بیام و این دوتا جوابو گذاشته، حتما یا ببخشید فردا بیزی هستم. به جز این مسیجامونم این یه خلاصه و جمع‌بندی ازشون بهمون میده. وقتی گوشیمون قفله رو لاک اسکرین دیگه لازم نیست دقیقاً دیدی یه خط اول میاد دیگه. اینم یه خلاصه ازش نوشته میشه که خیلی باحاله. و اما اپ فوتو خیلی باحال شده. مثلا میری بهش میگی که ببین یه سری مموری بود همچین چیزایی درست میکرد، خودش اتومات ادیت میکرد، آهنگ میذاشت روش فلان میکرد. بعد یه سری هم پیشنهادا داشت، مثلا یه چیز درست میکرد برای سفرت که به فلان جا رفتی. اما الان میتونی براش بنویسی، بگی یه ویدیو برام درست کن، مووی برام درست کن که توش من دارم مثلا موتور سواری میکنم. این میگرده هر چیزی، هر ویدیویی که من توش هستم و سوار موتور هستم، من موتور سواری میکنم، عکس، ویدیو، همه اینا رو میاره و ازش یه ویدیو میسازه. یعنی میتونیم براش توضیح بدیم که چی میخوایم، یا مثلا هر چی ویدیو از حیوانات در حال غذا خوردن میبینی اینا رو بکن یه ویدیو تو اپ فوتوم. حالا من یه فیلم گرفتم گنجشکی مثلا داره دونه میخوره، گربه داره غذا میخوره، سگه داره غذا میخوره، همه اینا رو مثلا میاره میکنه یه ویدیو. یه چیز دیگه که به اپ فوتو اضافه شده اینه که بهش میتونی بگی بگرد عکسای کیوانو که توش لباس مثلا آبی پوشیده رو پیدا کن و کل هرچی عکس از کیوان باشه که توش لباس آبی داره رو میاد برات جمع بنده و نشون میده بهت. قبل این داستان اینجوری بود که یا کیوانا رو کلا برات می آورد یا بعد آبیا رو سرچ میکردی که هر چیز آبی هر جا بود می آورد. مثلا الان فرض کن من این تنم نیست، یه تیشرت سفیده و بک‌گراندم آبیه، این جزو لباسایی که عکسایی که کیوان لباس آبی پوشیده به حساب نمیاد و اینو باید تشخیص بده. خب قبلا تشخیص نمیداد دیگه، باید سرچ میکردی آبی، من بک‌گراندم کلا آبی، همه عکس‌ها می آورد. ولی الان تشخیص میده که چه اتفاقی داره توی عکس میفته. یه چیز دیگه که به اپ فوتو اضافه شده اینه که میتونی بر اساس یه لحظه خاص توی یه ویدیو سرچ کنی. مثلا لحظه ای که میوه از درخت افتاد خورد زمین و این توی ویدیو میگرده هم اونجا رو پیدا میکنه و میاره واسط. اینم خیلی باحاله که تو ویدیوها تو میتونی یه چیزی رو براش توضیح بدی و سرچ کنی توی ویدیو همون صحنه رو برات پیدا کنه. خلاصه سرچ اپ فوتو خیلی باحال شده و میتونه کمک کنه با بیشترین جزئیات خیلی راحت هر چیزی که بخوایم رو توش پیدا کنیم. اما قابلیت ترانسکریپشن که صدا رو میشنوه و تبدیل میکنه به متن و خلاصش رو بهمون میگه یا میتونه جای مهمش رو بهمون بگه. صدا رو میشنوه، ما میتونیم صدا رو ضبط کنیم، از جمله تو اپ نوتمون میتونیم صدا رو ضبط کنیم، میتونیم تو اپ‌های دیگه صدا رو ضبط کنیم و از همه مهمتر میتونیم تماس تلفنیمون رو ضبط کنیم و یه پیغام میده به طرف که این داره ضبط میشه و از اون ور کامل این صحبتمون و متنش رو داریم و کجا سیو میشه؟ تو اپ نوتمون سیو میشه تماسای تلفنیمونو که ضبط میکنیم. و حالا فرض کن فقط چقدر عجیب و جالب شده داستان. فرض کن داری با یکی تلفنی صحبت میکنی و دستت بنده، از اون ور اونم باید بهت بگه داستانو و بهش میگی که تعریف کن بعدم میخونم، گوشی هم دستمه. یا خیلی جالبه دیگه، حالا طرف وایس بذاره و اینا باز همین کارو میشه کرد، ولی داری با تلفن حرف میزنی و بهش بگی بگو من بعدم میخونم حرفتو و تازه تا یارو میاد کلی داستان تعریف میکنه. به خصوص بعضیه که خیلی با جزئیات داستان تعریف میکنن، یه چیزی رو میخوام بگن، خوراک این داستانه دیگه، رکورد میکنی آخرش خلاصه و جای مهمش رو بهت میده میخونی. حالا فعلا زبون فارسی رو ساپورت نمیکنه اما ایده خیلی ایده جالب و جذابیه. یا اینکه
یه تماس تلفنی داری، یه سری چیزا رو بهت میگه و ممکنه یادت بره. بعد تو اگه همینجوری هم وایس رو ضبط کرده باشی یه ذره سخته حالا ببین کجا بوده، مثلا یارو یه ربع صحبت کرده تو باید یه ربع دوباره گوش کنی و یه چیزایش یادت میره، سخته توش پیدا کردن. اما وقتی متنش نوشته شده هم میتونی توی متن سرچ کنی، هم میتونی بگی خلاصه‌شو بگه، یه جای مهم رو بگه. خیلی باحال شده. اینکه اونو بنویسه خیلی تأثیر مهمی داره و خیلی کمک بزرگی میکنه و خیلی فاصله داره از یه قابلیت ضبط کردن تماس صوتی، فقط خیلی بیشتر از این حرف هست. تو بخش فوکوس مود یه چیز جدید اضافه شده، یه بخش جدید اضافه شده که اسمشو دقیقا لوگو اپل اینتلیجنس رو داره و اسمش هستش Reduced Interruptions، مزاحمت ها رو کم میکنه و این توی بخش فوکوس مودامون میاد و وقتی روشنش میکنیم خیلی هوشمندتر این کار رو انجام میده و نوتیفیکیشن هایی که میاد واسمون میخونه و میبینه واقعا یکیش مهمه، میاد بهمون نشون میده. مثلا یه ایونتی روی کلندر هستش اینجا توی این عکسه که اینم مال سایت مشرومرزه و داره نشون میده که ایونت بعدی ممکنه مهم باشه، نوشته maybe important و اون پایینم فوکوس مود به جای اینکه رو حالت ورک نمیدونم مزاحم نشوید و اینا باشه، میبینید علامت اپل اینتلیجنس و ریدیوس اینتراپشنز رو اینجا میتونیم ببینیم. یعنی یهو میبینیم تو کلندر امروز ساعت 3 من یه قراری ست کردم و الانم رسیده و یادم نیست. دیگه اونجوری نیست بهش بگی که کلندر مهمه یا نه، یا اونایی که خودم علامت زدم مهم باشه. میخونه و میبینه خب ساعت 3 قرار داری، الان یه رو به 3 یا اصلا الان ساعت 3، این احتمالا مهمه و گوشی هم رو فوکوس مود تو هیچی نمیبینی دیگه، ولی اینو میاره باز بهت نشون میده و از این نظر خیلی شعورمند شده و خیلی جذابه. یعنی فوکوس مود خیلی ایمن‌تر شده. یه وقتایی ما از ترس اینکه سوتی ندیم چیزی پیش نیاد از این فوکوس مود استفاده نمی‌کنیم و گوشی یه بند رو مخه، ولی با این داستان دیگه خیلی معقول تر این داستان رو پیاده میکنه. بخش بعدی سافاریه که وقتی با سافاری میریم تو حالت ریدر مود، که ریدر مود دیگه کاری با دکور وبسایت نداره، همش حذف میشه و فقط اون متن رو میبینیم. میتونیم فونتش رو عوض کنیم، مثلا یه سایتی هستش با فونت بدی نوشته نمیتونیم بخونیم، فونتش سایزش اینا رو میتونیم عوض کنیم که بود خیلی سال هم هست رو محصولات اپل. اما الان وقتی میریم رو حالت ریدر مود، اون بالا بهمون گزینه سامرایز هم میده، یه جمع‌بندی میده از مطلب به واسطه همین اپل اینتلیجنس که لوگو اپل اینتلیجنس هم کنارش هست و خلاصه اون سایت رو بهمون میگه، یه جای مهمش رو بخوایم بهمون میگه. یه نکته دیگه هستش که این اپل اینتلیجنس چه دیتایی از ما داره، یعنی این هم خودش میتونه ترسناک باشه دیگه، به خصوص وقتی اینکه دسترسی نداشته باشیم به این موضوع که چه دیتایی داره، ندونیم. برای اینکه ببینیم چه دیتایی از ما داره و خروجی بگیریم، یعنی هرچی دیتا از ما داره، هرچی دیتای اپل اینتلیجنس هستش رو گوشیمون، اینو میتونیم اکسپورت بگیریم و میتونیم بیایم تو ستینگ، تو قسمت پرایوسی اند سکیوریتی، اپل اینتلیجنس ریپورت و اکسپورت اکتیویتی رو بزنیم و دقیقاً به اون یه خروجی میده از دیتایی که اپل اینتلیجنس از همون داره، که اینو اپل قولش هم داده بود که این کارو بکنه، یعنی چیز پنهانی نداشته باشه، هر شخص دسترسی به دیتای خودش داشته باشه. این بود جمع‌بندی چیزایی که تو جمع‌بندی که نه خیلی پهن بود اتفاقا، ولی مجموعه چیزایی که تو iOS 18.1 اومده. یه سری قابلیت هم هستش که هنوز نیومده، این ویدیو خیلی طولانی شد، بعداً راجبش صحبت میکنیم. مثلا یه چیز ما دیده بودیم ایمیج پلیگراند که براش تعریف میکنی، برای یه عکس میسازه. خب این نیومده هنوز، یا جنموجی ها نیومده. نمیدونم اینکه تو اپ نوتت داری یه سری چیزا مینویسی و این عکس جنریت کنه که بخوره به اون موضوعمون و
پوستر رو کامل کنه. اینجور چیزا نیومده. یه اپ فوتو کلی چیز میزه دیگه خواهد داشت. چت جی پی تی هنوز نیومده توش، زبانهای دیگه نیومده روش و خیلی چیزا نیومده هنوز. مثلا فقط انگلیسی آمریکایی رو میفهمه و ساپورت میکنه و از اون ور حتی تو کشورهای دیگه هم نیست. یعنی الان توی اروپا باشی iOS 18 رو داشته باشی نمیتونی از اپل اینتلیجنس استفاده کنی. باید بری توی ستینگ و ریژن دستگاه تو عوض کنی، به آمریکا بذاری. بعد که دستگاه دوباره چشماش باز میشه دیگه اپل اینتلیجنس رو اون موقع داره. یعنی همین الان ریژن گوشی رو آلمان باشه همچین چیزی رو نخواهی داشت و برای کشورهای دیگه هنوز نیومده، فقط برای آمریکاست و ما تو ایران چون اکثرا ریژن گوشیامون رو آمریکاست دسترسی داریم بدون اینکه اصلا بدونیم این محدود شده برای بقیه جاها. یادمونم باشه این فقط رو آیفون های 15 پرو و 15 پرو مکس به بعد هستش. یعنی اگر 15 خالی داری، آیفون 14 پرو داری، این قابلیت های باحال روش نیست متاسفانه. از اون برام همه آیپدا و مک هایی که چیپ های سری ام دارن اینو ساپورت میکنن. یه ویت لیست داره که باید بریم تو ستینگ توی قسمت اپل اینتلیجنس و اونو بزنیم، منتظر شیم تا یه سری فایل دانلود شه. بعد که دانلود شد یه نوتیفیکیشن میده که اپل اینتلیجنست آماده است، میگه اپل اینتلیجنست اینجاست و کلا دیگه میری تو داستانش دیگه. ولی یه فعال سازی اینجوری هم لازم داره اگه میخواین تست کنی. لازم داره اگه میخواین تست کنی، لازم داره این بازی کن.